رامشین با رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از میلواکی. آقای گوهرزاد، صحبت‌های جان بولتون و نظر او درباره اقدامات جمهوری اسلامی رو شنیدیم. ارزیابی شما چه؟ چقدر احتمال اقدام حکومت ایران علیه ترامپ وجود داره؟ درود من بر شما و بینندگانتون. ببینین، این جمهوری اسلامی دستش در ترور همواره بوده و هیچ چیزی رو نمیشه منکر شد، ولی از یک سو میدونیم که جمهوری اسلامی علاقمند نیست به ترور رهبران کشورها. آقای جان بولتون تحلیل اشتباهی که میده این استش که چون خودش یه زمانی هم مشاور سیاسی امنیت ملی بود و بعد از 17 ماه کنارگیری کرد، جان بولتون از تهماندگان نیوکامپ یا جنگ طلبانه، بعدش نمیاد دوباره بتونه روی این مسئله تاکید کنه و جنگ تازه‌ای رو بتونه در منطقه ایجاد کنه. موقع نتوانست در دوران اول آقای ترامپ این جنگ رو ایجاد کنه، مسائلی علیه ایران داشت، علیه طالبان داشت، علیه همه این مسائل داشت و آقای ترامپ رو نتونست قانع بکنه و پمپئو رو، و به این ترتیب ناگزیر شد کنارگیری بکنه. حدس و گمانهایی که ایشون میزنه آخرش با یه دونه البته نمیشود و اینا همراهه. به این ترتیب حرف خودش رو میزنه ولی در پایان شما میبینید که به نتیجه‌ای که میخواد نمیرسه و در این گفتارش هم همین رو میتوان شنید و دید. خب اگه ترامپ در انتخابات پیروز بشه، مناسبات واشنگتن تهران وارد چه مداری خواهد شد، خصوصا که ترامپ قبلا گفته به دنبال تغییر رژیم ایران نیستش؟ با توجه به اینکه ترامپ گفته علاقه من به تغییر رژیم نیست، یه مسئله دیگه ای را مطرح کرده در گذشته و فراموش نکنه بهتری با ایران بکنه و رابطه بهتری از نظر اقتصادی با ایران داشته باشه و دنبال یک معامله و تجارت هست. به این ترتیب اگر ترامپ انتخاب بشه بستگی به برخوردی داره که روس‌ها خواهند داشت. روس‌ها دستشون در سیاست ایران بسیار قویه، چینی‌ها دارن و ایران حرف‌شنوی بسیاری از روس‌ها و چینی‌ها داره. اینکه تا چه اندازه ترامپ می‌تواند وارد این مسئله گفتگوها بشه از یک سو، و اینکه جمهوری اسلامی تا چه اندازه حرف‌شنویش رو از روس‌ها و چینی ها میذاره کنار و میاد با ایران با آمریکا رابطه برقرار میکنه، این هم در سوی دیگه قرار میگیره. همه اینا فقط حدس و گمانه، بستگی داره که شرایط چگونه پیش خواهد رفت و آقای ترامپ اصلا علاقمند به این کار خواهد بود یا در دوره دوم خودش شکل دیگری از رابطه با جهان رو خواهد دید. ولی نشون میده که ترامپ علاقمند به هیچ جنگی نبوده و به این ترتیب علاقمند است به رابطه برقرار کردن. متشکرم از توضیحات شما. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از میلواکی.